क्या आप भी फारसी सीखना चाहते हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए है। आज हम ज़बान फ़ारसी के दर्स अव्वल में तारुफ करना सीखेंगे। سلام. سلام. تو چطور هستی؟ من خوب هستم. شما چطوری؟ خدا را شکر. من هم خوب هستم. معرفی میکنم. من آقای آصف هستم. من اهل پاکستان هستم. اسم شما چیست؟ شما اهل کجا هستی؟ من خانم اصفهانی هستم. من ایرانی هستم. شغل شما چیست؟ من معلم زبان فارسی هستم. شما چه کاری هستی؟ من دانشجو هستم و زبان فارسی می آموزم. از ملاقات با شما خوشوقتم. من هم از ملاقات با شما خوشحال شدم. خدا حافظ. خدا نگهدار شما باشد.